نام خالق هستی. انسان در جستجوی معنا، ادامه قصد متضاد. موفقیت در این خواسته است باید با قصد متضاد، یعنی تصمیم به نخوابیدن، جابجا شود که در نتیجه طولی نخواهد کشید که بیمار به خواب خواهد رفت. قصد متضاد نوشدارو نیست، ولی وسیله مفیدی است که میتوان وسواس و ترس‌های عصبی را به خصوص وقتی که همراه با اضطراب پیشبین هستند درمان کند، به ویژه که مدت این شیوه درمانی طولانی نیست. اما باید توجه داشت که کوتاه بودن طول مدت درمان دلیل کوتاه بودن مدت بهبودی نیست. چنانچه دکتر امیل گاتیل در مقاله‌ای نوشته است یکی از توهمات رایج پیروان متعصب مکتب فروید این است که تصور می‌کنند تأثیر و دوام بهبودی رابطه‌ای مستقیم با طول مدت درمان دارد. در میان پرونده‌های من گزارشی موجود است که نشان می‌دهد بیماری 20 سال پیش با روش قصد متضاد درمان شده و حال او هنوز خوب است. حقیقت مهم شایان یادآوری این که تأثیر قصد متضاد رابطه‌ای با سبب شناسی بیماری ندارد. این نکته مؤید گفته‌ای از دکتر ادیت وایز کف نلسون که میگوید گرچه روان درمانی سنتی اصرار دارد که درمان را بر یافته‌های سبب شناسی استوار کند، نباید فراموش کرد که ممکن است که عوامل ویژه‌ای در دوران نخستین کودکی موجب عصبیت‌ها شود و عوامل کاملا مغایری در دوران بزرگسالی سبب درمان این عصبیت‌ها. آنچه که علت نوروزها، عقده‌ها و تعارضات روحی و پریشانی به حساب می آیند، اغلب علائم نوروزها هستند و نه علت آن. جزیره دریایی که از پایین بودن سطح آب دریا بهره جسته و سر از آب بیرون آورده، علت جزر دریا نیست، بلکه جزر دریا سبب بیرون آمدن آن از آب گشته است. اما مالیخولیا چیزی به جز جزر و مد عاطفی است و یا احساس گناهی که معمولاً به طور بارزی در افسردگی‌های درونزاد دیده می شود و نباید با افسردگی‌های نوع نوروتیک اشتباه کرد. علت ظهور این افسردگی‌ها نیست، بلکه برعکس فرو نشستن و پایین آمدن عواطف در حالت افسردگی باعث ظهور و به سطوح آگاهی در آمدن احساس گناه می شود. این فرو نشستن تنها احساس گناه را برملا کرده و رو آورده است. دریافتن علت واقعی نوروزها به غیر از عوامل اساسی بنیادی چه جسمی و چه روانی، مکانیزم‌های بازخوردی نظیر اضطراب پیشبین یک عامل مهم و اصلی بیماریزاست. علامت و نشانه معینی باعث ترس معینی می شود و این ترس خود نشانه را برمی انگیزد و نشانه نیز دیگر بار همین دور تسلسل و تداوم زنجیره‌ای مشاهده می شود. بیمار مبتلا به وسواس به فکری که او را فرا می گیرد به جنگ و ستیز می پردازد. به همین ستیز قدرت آزاردهی فکر و میلی که او را فرا گرفته بیشتر می کند تا زمانی که فشار خود موجب فشار متقابل می شود. نشانه ها نیز از سوی دیگر تقویت و تشدید می گردند، ولی وقتی بیمار کشش و ستیز با وسواس را متوقف می سازد و با تکیه بر روش قصد متضاد با شوخ طبعی و تمسخر با آن مواجه می گردد، حلقه معیوب و دور تسلسل زیان‌آور شکسته می شود. نشانه ها کاهش می یابد و رفته رفته ضعیف شده سرانجام از بین می رود. میخوام الان که تا اینجا با من همراه شدی برای انرژی به منو لایک کنی
این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذاری و نظرات زیبا و ارزشمندت رو در قسمت کامنت ها برای من بنویسی لطفاً. در مواردی که خوشبختانه خلأ وجودی یا پوچی زندگی موجب ظهور نشانه ها و علائم نیست، بیمار نه تنها موفق می شود که ترس های عصبی را دست کم بگیرد، بلکه نهایتاً به طور کامل آنها را ندیده انگارد. این گونه که می بینیم اضطراب پیشبین را باید با قصد متضاد خنثی کرد. قصد مفرط و واکنش مفرط را با تغییر اندیشه و تغییر اندیشه نیز ممکن نیست مگر از راه بررسی مجدد هدف و رسالت فرد در زندگی. این توجه عصبی به خود نیست که با تحقیر و سرزنش میتواند دوره تسلسل زیان‌آور را متوقف کند. کلید بهبودی در فراخود رونده است. عصبیت‌ها یا نوروزهای قومی. هر عصری نوروزهای قومی ویژه خود را دارد و لذا نیازهای درمانی دوره روان درمانی مناسب عصر خود را می‌طلبد. خلأ وجودی را که نوروز توده های نسل حاضر است می‌توانیم نهلسیم یا پوچگرایی فردی نامید، زیرا نهلسیم عبارتند از مکتب پوچی و بی‌معنایی زندگی. اگر روان درمانی خود را از قید تأثیرات روال کنونی فلسفه نهلسیم آزاد نکند، تنها قادر خواهد بود به جای آنکه به امکانات درمانی آن بپردازد، نشانه های این نوروز توده‌ای را مشخص و معرفی کند. در این صورت است که روان درمانی نه تنها منعکس کننده اندیشه های نلستی خواهد شد، بلکه همچنین ناخواسته و نادانسته به جای ارائه سیمای راستین انسان، تصویری کاذب و کاریکاتوریستی در ذهن بیمار ترسیم می کند. اولا باید توجه داشت که خطری عظیم در آموزش این تئوری که انسان چیزی نیست مگر حاصل عوامل زیستی، روانی، اجتماعی و یا انسان محصول توارث و محیط است، نهفته است. چنین نظریه‌ای انسان را دستگاهی خودکار و بی اراده معرفی می کند و به ماهیت واقعی او توجهی ندارد. چنین شیوه اندیشه محدود و تقدیرگرایانه به وسیله آنگونه رواندرمانی هایی که آزادی بشر را نادیده میگیرند پرورده و تقویت می شوند. البته تردیدی نیست که انسان موجودی است فانی و میدان آزادی او محدود است. آزادی او در انتخاب شرایط و عوامل نیست، بلکه او دارای آن آزادی و اختیار است که در برخورد با شرایط چه واکنشی و برخوردی را انتخاب کند. مثلا اگر موی من رو به سفیدی گذاشته است و من برخلاف خیلی ها به سلمانی نرفته و آن را رنگ نکردم، خود نوعی آزادی انتخاب است. بنابراین در بسیاری از امور سهیمی از آزادی و انتخاب برای انسان باقی مانده، حتی اگر آن رنگ کردن موی سفید باشد. انتقاد از جبرگرایی مطلق. روانکاوی به کرات به خاطر جانبداری از غریزه جنسی مورد ملامت و سرزنش قرار گرفته است. البته من تردید دارم که این عیبجویی بر حق باشد، اما به نظر من آنچه که نادرست‌تر و خطرناکتر است جانبداری از جبر مطلق است. منظور من اشاره به فرضیه ها و مکتب هایی است که آزادی و قدرت انسان را در مواجهه با شرایط و رویدادهای زندگی نادیده می‌گیرند. انسان موجودی نیست مشروط که رفتارش قابل پیش بینی در قالب شرایط باشد، بلکه او در هر لحظه تصمیم می‌گیرد که تسلیم شرایط بشود یا ایستادگی کند. به واژه‌ای دیگر انسان موجودی است که در نهایت خود سرنوشت خیش را به دست می‌گیرد.
انسان تنها زندگی نمی کند، بلکه در هر لحظه تصمیم می گیرد و اراده می کند که چگونه زندگی کند و لحظه دیگر چگونه باشد. به مبنای همین اصول است که هر انسانی آزادی این را دارد که در هر لحظه تغییر کند. بنابراین این توانایی پیشبینی انسان تنها در چارچوب وسیع بررسی‌های آماری گروه‌های وسیع امکان پذیر است و بس. و شخصیت فردی اساساً غیر قابل پیشبینی مانده است. مبنای هر پیشبینی بر شرایط زیستی، روانی و اجتماعی استوار است، ولی یکی از جنبه‌ها و ویژگی‌های وجودی انسان همانا ظرفیت او برای چیره شدن بر این شرایط و فراتر رفتن از آنهاست. بر همین روال انسان نهایتاً به خود فراروندگی خویش تحقق می‌بخشد، زیرا انسان اصولاً موجودی از خود فرارونده است. بگذارید شرح حال دکتر چه را برایتان بازگو کنم. او تنها آدمی بود که من در همه عمرم توانستم شیطان مجسم لقب بدهم. موجودی ابلیسی زمانی که من او را می شناختم به جلاد توده های اشتاینهوف شناخته شده بود. اشتاینهوف بیمارستان بزرگ روانی وین است که در زمان تصرف وین به دست نازی‌ها افتاد. وقتی نازی‌ها برنامه کشتار بی‌درد را آغاز کردند، این ابلیس رشته زندگی بیماران روانی این بیمارستان را در دست گرفت و در کار خود آنچنان ماهر و متعصب بود که نگذاشت یک بیمار روانی از کوره گاز جان سالم به در ببرد. پس از پایان جنگ وقتی به وین بازگشتم پرسیدم بر سر دکتر چه آمده است. به من گفتند که روزها او را در یکی از اتاقهای همین بیمارستان زندانی کردند، اما روز بعد در زندان باز بود و دیگر کسی او را ندید. چنین پنداشتم که او هم مانند بسیاری از همردیفانش آزاد شده و به آمریکای لاتین گریخته است، تا اینکه در این اواخر یکی از سیاستمداران پیشین اتریش که مدتی پشت پرده آهنین زندانی بود به من مراجعه کرد. در حین معاینه‌های عصبی و روانی به من گفت که مدتی در سیبری و سپس در زندان معروف لوبیانکا در مسکو زندانی بوده و غیر مترقبه پرسید آیا دکتر ج را می شناسم؟ پاسخ آره بود و او چنین ادامه داد: من با او در زندان لوبیانکا آشنا شدم. او در همانجا و با بیماری سرطان مثانه در 40 سالگی مرد.